سلام دوستان و عزیزان، در خدمتتون هستم برای فال روزانمون. با هم ببینیم چهارشنبه 17 فروردین چه انرژی هایی با شما عزیزان دل همراهی میکنه. دوستان مثل همیشه خوش آمد میگم به عزیزانی که تازه عضو کانال شدن، خیلی خیلی خوش آمدین و شما دوست یاری که هستین و با من همراهی میکنین. سپاسگزاری میکنم از همه لطفی که شما نسبت به من دارین. دوستان عزیزان بریم ببینیم چه خبر هست در انرژی های روزانمون، ولی قبل از اون دوستان لایک یادتون نره. عزیزان توجه کنین، کارتی که برای شما افتاد کارت برج هست. برج حرف از این میزنه مسئله ای که از گذشته با شما وارد شده، وارد امروز شده، در حال هست، چیزی که خراب شده یا اینکه خبری تکان دهنده به یک سری از شما عزیزان دل خواهد رسید. این برج حرف از این میزنه که اون چیزی که خراب شده رو میریزم و بر زیر بنای اون ازش استفاده میکنم و بنایی تازه به وجود میارم. پس یا اینکه مسئله خراب شده یا اینکه خبر تکان دهنده ای داره بهمون میرسه. برج همیشه کارت بدی نیست دوستان، برخلاف آنچه رو که همه فکر میکنم. برج حرف از این میزنه که من از مرحله به مرحله دیگه میرم. اوکی، یک سری از شما دوست دارین که شاید این برجی که الان درون اون هستین و تکان نمیخوره رو خراب کنین که بریم به مرحله دیگه ای برسیم. اوکی؟ در فرهنگ مسیحیت برج نمادی از تن انسان هست و ببینین این آتشی که از اون در میاد روح انسان هست که از تنش خارج میشه. پس روح انسان از مرحله به مرحله دیگه میره. حتما چیز بدی نیست، ولی بنابر تجربیاتی که در تاروتخانی هست میگن خبر تکان دهنده بهتون میخوره. برج حتی میتونه عشق در یک نگاه بشه دوستان، از یک حالت به حالت دیگه ای میره. اوکی؟ خب دوستان بریم ببینیم که سورپرایز بر سر راه هم هست، ولی از اونجایی که ما خیلی افکارمون همیشه این هستش که سورپرایز ها ممکنه آنچنان خوب نباشن، پس بنابراین ممکنه هر کسی یک جوری اینو در نظر بگیره، ولی برای من برج مسئله هست چیز خرابی رو که میندازم بیرون و بر جاش بر بنای اون چیز جدید رو درست میکنم. دلم میخواد از اینجا به جای دیگه برم، از این مرحله به مرحله دیگه بخوام برسم. اوکی دوستان ببینیم کارتای دیگه بهمون چی میگن. کارت بعدی حرف از آس آب میزنه. این روزا با همون دوست هست و اینکه آس آب حرف از یک شروع احساسی بسیار زیبا میزنه یا اینکه شفای قلبم میزنه. پس بعد از یک مسئله ای رو که من دوست داشتم از مرحله به مرحله دیگه برسم، پس الان شاید چیزی که ریختمش و از اول دارم بناش میکنم، حالم خوب هست، در شروع یک پروژه جدید هستم. این پروژه حالا مسئله هست که یا حال منو خوب میکنه یا اینکه پروژه هستش که از نظر احساسی، پس یک حالت شفای قلبی دارم پیدا میکنم دوستان. خب بریم ببینیم کارت دیگه بهمون چه میگه. دو تا کارت براتون افتاد دوستان، سه تا کارت افتاد. اولا که دوستان توجه کنین، آینه معجزه واسه براتون افتاد که برای من همیشه بهتون میگم این کارت کارت خدا هست. پس کارت خدا در کنار شما افتاد و بعد از اون کارتی که افتاد کارت پیشرفت، پیشرفتی که پله به پله هست، در اینکه یک بار من بپرم برم اون بالا زمان خواهد برد و این در کنار این حسادت و انرژی سالس براتون افتاد. دوستان پس توجه کنین، برای یک سری از شما عزیزان دل بهتون میگه که پیشرفت شما باشه که آهسته هست وجود داره و شما از حسودا و انرژی های سالس در محافظت هستین. این انرژی، این آینه معجزه آسا، انرژی حسودها رو در مورد پیشرفت شما و شفای قلبتون برچکار میکنه، از بین میبره دوستان. و اما بریم ببینیم کارت بعدی چه خبر هست. کارت بعدی حرف از صلح و آرامش میزنه. بله، وقتی که من از چشم بد به دور باشم، وقتی که من حسودا از من دور بشن، صلح و آرامش داره وارد زندگی میشه دوستان. و ما بریم ببینیم کارت دیگه چه خبر هستند. در کارت دیگه چه خبره دوستان؟
باز هم امشب مثل که دو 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 تا میخواد بیفته و اینکه حرف از انتخاب میزنه. درست انتخاب کنید و معنویت و روح شما از جسم شما بزرگتر هست دوستان. پس عزیزانی هستین که بعد از اینکه به یک دوره صلح و آرامش رسیدین، به خاطر چی رسیدین؟ به خاطر اینکه درست انتخاب کردم، راهم رو درست انتخاب کردم و از نظر معنویت هم رشد کردین دوستان. اوکی؟ خب حالا بریم ببینیم که کارت های تاروت در ابعاد مختلف زندگیتون چه پیام های دیگه براتون دارن دوستان عزیز. امیدوارم که حال دل همتون خوب خوش باشه. نمیتونستم جلوی خودم بگیرم با خوب. خب ببینید چه خبر هست در ابعاد مختلف زندگیتون دوستان. در سر شما چه میگذرد عزیزان؟ شما در سر شما، سر شما هست. در سر شما انگیزه دارین. ببینیم دقیقا یک آس اون بالا بود، یک آس این پایین هست. پس حرف از این میزنه که اون بالا قلبم شفا یافته و اینکه الان انگیزه دارم و اینکه در پوست خودم نمی گنجم، میخوام دست به اقدام بزنم که چیکار کنم، اون خرابی ها رو خراب کنم و اون خوبی ها رو بردارم، از مرحله به مرحله دیگه برم. و در مورد مسائل احساسیتون، یک سری از شما عزیزان دل احساس میکنین که بسته هستین و زندانی هستین. احساس میکنین که شاید نمیتونین نه جلو برین نه عقب برین و اینا همه در سر شما هست، مسئولیتی که خودتون برای خودتون دارین به وجود میارین. در مورد مسائل کاری، حالا برای یک سریاتون ممکنه که جابجایی باشه از نظر کاری و برای یک سری دیگه‌تون عزیزان توجه کنین، آب‌های متلاطم رو پشت سر می‌گذارین، مشکلات دارن تمام میشن. و در مورد مسائل مالی دارین قدرتمند میشین، مسئولیت پذیر هستین عزیزان و به اوج دارین میرسین. در مورد چالش شما این هست که اینقدر دورادور رو نگاه نکنین و اینقدر احساس نکنین که من قدرت مطلق دارم و همه اطلاعات در دستم هست. باید انتخابی انجام بدین و اینکه زندگی رو هر روز یک کادو ببینین دوستان. اینقدر دوراندیش نباشم که حال رو زندگی نکنم. زندگی کردن در حال یک هنره دو عزیزان دل. و چه چیزی کمکتون میکنه؟ این هستش که احتیاط شما و اینکه شما عزیزانی هستین که بیگدار به آب نمیزنین و با تفکر جلو میرین و از گذشتتون درس گرفتین دوستان. به چه سمت و سوی میرین؟ به سمت و سوی کارت بسیار زیبای امپراتریس افتاد که آبستن دنیا هستین، آبستن ایده هستین و اینکه قدرتمند دارین میشین، جذابیتتون رو به دست میارین و فراوانی داره سراغتون میاد. خب دوستان این فال شما بود، من یک توضیح کوتاهی در موردش میدم و بعد میرم سراغ کارت های دیگه. پس اولین کارت حرف از این میزد که مسئله ای دارم از مرحله به مرحله دیگه میرم. شفای قلبی براتون افتاده یا اینکه یک شروع احساسی بسیار زیبا و یا شروع پروژه‌ای که حال شما رو خوب میکنه. در مقابل پیشرفت شما دوستان و در مقابل حسادت ها برای شما کارت خدا افتاده که حرف از محافظت شدن شما از انرژی های بد و حسودا میزنه. برای شما صلح و آرامش افتاده دوستان و اینکه داره بهتون میگه که شما درست انتخاب کردین میکنین یا کردین و اینکه از نظر معنویت دارین رشد میکنین. دوستان توجه کنین، من فکر میکنم که تمام این کارت ها نیستن این تو، اینجوری بهتر هست فکر کنم. اوکی توجه کنین عزیزان دل، اینجا دارم میبینم که در سر شما به فکر یک شروع دوباره هستین، شروعی با انگیزه، در پوست خودتون نمیگنجین، موضوعی فکر شما رو در بر گرفته. در مورد مسائل احساسی احساس بستگی میکنین، در مورد مسائل کاری جابجایی براتون افتاده یا اینکه مشکلات پشت سرتون هستن، در مورد مسائل مالی دارین قدرتمند میشین، دوستان به اوج دارین میرسین. در مورد چالش شما این هست که آینده اینقدر دور و دراز رو نگاه نکنین و نزدیک رو هم ببینین و چیزی که کمکتون میکنه فکر و درایت شما، احتیاط شما و گذشته شما دوستان. به چه سمت و سوی میرین؟ به سمت سوی قدرت گیری دارین میرین، به سمت سوی فراوانی دارین میرین و به سمت سوی جذابیت میرین. آبستن دنیا هستین. اوکی. و اما بریم ببینیم چه خبر هست در کارت های دیگه عزیزان. فرشتگان اش دارن بهتون میگن که ساعت الهی داره برای شما کار میکنه. خب و
خب چهار فراوانی، امپراتریس فراوانی اینجا هم فراوانی بود و حرف از انگیزه میزنه و حرف از این میزنه که بذارین روح و قلب شما هم آواز بشن با هم دیگه و بهتون میگه که دوست داشتن بسیار خوب هست و حرف از این میزنه که زندگی احساسی شما تحت تاثیر فرزندان هست. براتون توضیح میدم دوستان، بهتون میگه که ساعت الهی برای شما داره کار میکنه که شما وارد یک مسئله احساسی بشین یا اینکه در زندگی احساسیتون انگیزه به وجود بیاد و همچنین داره حرف از این میزنه که اگر فرزند داشته باشین ممکنه که زندگی احساسی شما تحت تاثیر فرزندانتون باشه و اگر نه میتونم بهتون بگم که یکی از شما بلوغ احساسی آنچنانی در این رابطه ندارین. خب دوستان بریم ببینیم چه خبر هست در کارت قطب مؤنث. قطب مؤنث میگه که من به تو متصل هستم و من هر لحظه تو رو حس میکنم. بسیار زیبا. قطب مؤنث داره میگه که من عاشق هستم و این برای همیشه، دوست دارم عشق من و اینکه من میدونم که اون شخص مورد علاقه من تو هست. شخصی هست که بهش خیانت شده. با اینکه ببینین، با اینکه به فکر شخص احساسیش هست ولی شخص احساسیش بهش خیانت کرده و خود به معنی کاملا میدونه که اون شخص بهش خیانت کرده. و دو تا دیگه کارت افتاد. کارت حرف از شخصی میزنه قطب مؤنثی که بر روی حس ششمش داره کار میکنه و شخصی هستش که بسیار با انگیزه هست و میخواد که به اون اهدافش برسه و هیچ چیزی رو رها نمیکنه. بسیار خوب، کارت ها مثبت بودن بجز این کارت. با اینکه این کارت منفی حرف از خیانت میزد و اینکه شخص احساس میدونش قطب مؤنث این مسئله رو، ولی با همین این احوال این کارت یک دونه کارت در مقابل چهار تا کارت دیگه واقعا بی تاثیر هست. بریم ببینیم که قطب مزهر و انسان هستیم هممون، این احساسات رو میتونیم داشته باشیم و اینکه برای خیلی از قطب مؤنث قطب مذکر بهشون خیانت کرده. دوستان ببینیم چه خبر هست در کارت های دیگه برای قطب مذکر. بهتون میگه که شخصی هست خوشبین و اینکه میگه که من به آینده اعتقاد دارم، ایمان دارم و اینکه من میدونم که با تو خوشبخت خواهم شد. بسیار عالی. شخصی هست که میگه که من بسیار بچه هستم و اینکه دوست دارم هر کاری که دارم بخواد انجام بدم و اینکه من خودم رو مثل یک کودک خوشحال می‌بینم. بسیار خوبه. قطب مؤنث که مذکر که همیشه در جدی بودن هست، مقداری به کودک درونش برسه. شخصی هست که میگه که منطقی و اینکه میگه که من برای ثبات در زندگیم من به یک ثبات در زندگیم احتیاج دارم و ایشا بعد و اگر که نشد حتما یک چیز دیگه قشنگتری در انتظارم هست. این کاملا کارت قطب مذکر هست و قطب مذکری که بسیار معتقد هست و اینکه میگه که من به خدا اعتقاد دارم و اینکه من میدونم که ملاقات من و تو نوشته شده بوده. ببینیم قطب مذکرم مثل قطب مؤنث سه تا کارت بسیار خوب داره، فقط یک دونه کارت منفی داره و اونم منفیش آنچنان منفی بدی نیست، یکی از صفات خودش هست در واقع. خب دوستان بریم ببینیم با هم دیگه در روح و روان شخص احساسی شما چه خبر هست. اونایی که در جدایی هستن بهتون میگه که اشتباه هست اگر بخواییم به زور کاری رو انجام بدیم. خب هفته های آینده آسان نخواهند بود. به صداقت من ایمان داشته باش و اینکه وقتی که من به تو فکر میکنم قلبم روشن میشه و این بسیار زیباست. بسیار خوب، بسیار خوب. و اما فرشتگان مقربمون چه پیامی برامون داره؟
فرشتگان مقرب بهتون میگن که دید شما واقعیت نیست. نگذار و مواظب باش که اون چیزی رو که غرورت بهت داره میگه و دیکته میکنه باشه خط مشی تو. درکی که تو از شرایطی داری از دو جا میاد، یکی از ذهن تو و یکی یا از روح تو. آیا تو مطمئن هستی که تو در کدوم جاده هستی؟ این واقعیت تو هست و نه واقعیت محض. آن چیزی که میتونه بر علیه تو باشه و تو رو بدبخت کنه واقعا این هست که واقعیت خودت رو واقعیت محض و مطلق ببینی. به سمت خودت برگرد و مسائل رو از طریق قلب ببین. دوستان توجه کنید، اینجا دقیقا کارتی که اینجا افتاده بود حرف از این میزد که دید خوبی از واقعیت ببین کاملا متفاوت است. شخصی که داره خودش رو نگاه میکنه توی آینه، در آینه خودش رو بسته میبینه، ولی در واقع ببینید این شخص اصلا بسته نیست، از پاش بازه. دقیقا وقتی که ما یک داستان رو از دو زبان، همون ماجرا رو از دو نفر مختلف میشنویم، دو نگاه متفاوت ممکنه که داشته باشن بر این موضوع. پس اون حس و احساس من حس و احساس دیگری نیست و واقعیت من واقعیت دیگری نیست. اوکی؟ و اما بریم ببینیم که در و عزیزان از رفته چه پیامی برامون دارن. دوستان عزیزان از دست رفته بهمون میگن که از تو طلب بخشش دارم. در این لحظات احتیاج دارم که از تو طلب بخشش کنم برای اینکه بتونم راهم رو در این دنیا ادامه بدم. کاری که من بر روی خودم انجام دادم به من این اجازه رو داد که بهتر درک کنم اتفاقهایی رو که افتادم و دردهایی که من ناخواسته به تو وارد کردم، به صورت کلامی یا فیزیکی. بعضی وقتها عمدی بود و بعضی وقتها غیر عمد. مرا ببخش. روح همه عزیزان از دست رفته در شادی و آرامش باشه. دوستان این فال شما بود، امیدوارم که از فالتون خوشتون اومده باشه. من از شما خداحافظی میکنم و بهتون میگم روز روزگار خوش و تا فال دیگه. خدا نگهدار.